با نام یاد خدا. رو بردم باسه نازنینه. زمین ها رو ببرم داخل. سلام. خوبی؟ سلام. بیاین آردم با خاطره هم بچه هم نازنین خانم. ممنون من عدالتم. خواهش میکنم. ممنون. تشکر میکنم من سپاسگزارم. به خاطر خودت. به خاطر کاش زودتر میمدم. گفتم نازنین گفت هر چیز میخواد بهم بگی. الان نازنین کجاست؟ دست واقعا در نکن. خواهش میکنم مادر بسو. مادر. من. داشته میری جریه چی؟ خیر. بچه های خوش. همون ستا بچه. واسه نداری؟ هیچی نبی باینون بخیر. سگو تو افتادش کن. چرا آمد بی چه وی؟ چرا آمد یه وی؟ مادر نازنین گفت هر چیزی لازم بود به خودم بگو. سگو ما بیا. یک چرا آمد. و چرا آمد اینه پریچه. مسافری بود. مسافری بود. غیر این داروی کی بینست. از اینو خواست که آمد چی بینی رو این همه دارو. چی بینی توی اختصار؟ چی دیری؟ دست در نکنی. باش. بسیار ساکت دوم ما در توان تستو. یا سر میز بشی یا خیاطی کن یا بکمت چی آشپزی کن. که چه یک کاری نبی یه مقداری نهاری بگیری. مادر این چی نمیشه. این نازه حامله است دیگه وقت زایمان کجا برکار کنه. چی بزن کامل کار میده. اونم بچه داره دیگه وقت زایمان نشه. نمیشه زور بزنه. حالا من گفته هر چیزی لازم بود بهم بگو. تفهمه. بهم زنگ نزد بجی. دست در نکنی همه زحمتت نه. همه چیزی ما چطور جبران کنی سی تو. نه چی مادر تلاشی نزد. کنی برای خواهرت برای مادرت برای داداشیت در انتظارتن حقوق بگیری. حقوق تا باید دست بری سوقاتی ولی برای پدر مادرت که از بیاونه گرفتارن بدبختن. آیا خرج ما بکنیش یا خرج اونا بکنیش؟ ممنون منادارتم از این چگاهی که تزدی از این صحبتی که تچردی. نه دادیجی بهش نگو برستر کار نمیتونه حامله است. الان کجاست؟ ما یه خورده سرساچیم داره من اتاق ولی اتاق بزرگه 12. اون دایش یکی نمی‌پرواش دو. حرف برین زیرو. نه کار چه خود چرا مچردی؟ اصلا شکوت مکو. زنی بیرید جلو چابت بجوفتی اسلام مزن بزنی. اون خودش خورده بود زمین. ما در ویدیو نمیدونم دیدی حالا مقصر من میدونست بری سفا حال چامن زن بزا فلیس زن بزا دادگاه زن بزا پاسگاه مگه آقا چامن بگندش کن تا بگندش کن نه گفت ما در بزا بقا چامن نگفت. اون موقع اصلا حواسمون نبود. اگر شما هوش تو وش بیره نازنین خانم هوشش وش بیره جلوش بجوفتی این صدمه سرش نیومد مطمئن ساخته بود چند ساخته بود هیچ. نازی باز هر روز جریه. نازی هر روز جریه. تو خوبی؟ نازی درست مادر حرفش بد خوب چی میگه برو سر کار. تو هم نازی مجره گفته هر چیزی نداشتی بهم بگو چه الان از خالی مادر رو تو دعوا کنی. اصلا بحثی نیست. چی شده؟ نبود با هم دعوا کنیم. نازی بشینی جیری کنی درست میشه؟ نه. ما باید کاری کنی زود آقا آمد بیاد بیرون حالا مادر ازا شرشو بکنی. این نمیشه تو بشینی یه جا جیری کنی فایده نداره. خب الان امروز صبح خیلی با هم دعوا اصلا دیگه برای سر کار الان میخوام راست کار در اشتراطی نیست و میخوام راست کار
نه نازه این حرفای درسته. دیگه وقت دارم، وقت ضایع می‌کنم 18 روز بگیر. خب نه 18 روز واقعا میتونم واسه کاری وقتی بلاست بسه. نه نازه لازم نچه تو همچه جمع خونی الان بری سر کار خدای نچرده بلای سرت زود میاد. درسته واقعا. نمیخواد بری خب ولی بازم به میگفتی درستی از خال مادر نشون داد واقعا خالی بود چیزی توش به جز تخم مرغ نبود. این درسته ولی خب مثلا میگه برو سر کار نمیشه اینو باید مثلا مادر واقعا خودش فکر باید میکنه. درسته واقعا 30 هم کار کنم خب واقعا. بله ولی مو از یه طرف سی قاچرامند راهتون یه طرف هم مادر زیاد اذیت میکنه هر روز با اون دعوا کنه. خب بله واقعا هم در خسته و میمونم. نازه جریه نکن میگم. اصلا بله. حساب قاچرامه یک مقدار پول داخلشو هست خب ولی حسابش بسه. آره نازه واقعاً بسته نمی‌دونم هست. چه از کارتای قاچرامه استفاده کنم خب خودت کار داری مجر رودابه نیست. بله. خب همون کارت بده بهم باز بزنم به حسابش مقداری بتونیم این روز دو روز رو صبر کنی الان مادر جیر نده بهت هی بگی برو سر کار. نه اصلا واقعا دست دهنه که موقعی تحریز. نه خواهش بکن نازه نمیشه الان جوری با وضع و اوضاع پیش مادر پیش نمیره. حالا باید کاری کنی که مادر هی نگه بره سر کار درست این خودش داره همه جوری دعوا میکنه همه جوری تو رو مقصر میدونه نذار این اتفاقا بیاد روش بازم به خاطر این هی دعوا کنه بگی که اسهال خواهی بود واقعا خسته و بی‌امیدم اصلا. نازه این چه حرفی نازنی این مادر من فکر من ناراحت نیست. میدونم نازه ناراحتی نه جیری نکن جیری چرا سوادی ندار مثلا ستابسه خوب یعنی اشبر و سامان اصلا وقتی مدرسه خب واقعا خیلی سشون ناراحت بود اصلا. نادر گفت نهار نخوردن ها رفتن بازی رفتن واقعا مادر خیلی سخت جیدی. حالا منم باز باش صحبت میکنم داخل آشپزخونه خب دعوا کرد رو من دست بدن چه دوباره اصلا چه ایزا نیستی واقعا خیلی خطرناکه. یعنی هر موقع توی ویدیو یوری چندتر بهتره. وقتی ایزا نیستی مادر واقعا زیاد عصبی بود زیاد ناراحت میکنه زیاد دعوا میکنه خیلی. من به خاطر همین قرار شد مادر قرار شد آدم خوبی بشه. خب من به خاطر قاچرامه چه مادر قاچرامته خب بله میگم بزرگتره نمیشه حق بدن دست بدن کرد اصلا بزرگتره اون مادره ولی اون واقعا میگم یه مادر ولی مادر نیست. میگه فکر نکنه آیا تو دختر منی یا مثل مادر دختر میمونی نه واقعا اصلا همونطور اصلا فخر نچه. از جدی نکن خب من باش صحبت میکنم باز میریم اون داخل باز میکنم خودش هم ناراحت بود چون اومدم گفتن حتی گفت بچه تا بچه نازنین خانم هم وقتی رفتن مدرسه هیچ چیز نخوردن. درسته گفت به نازنین خانم میگه برو سر کار نه گفته اشتباه میکنه ولی بازم بهش میگم ولی تو جدی نکن از الان بچه ها علاقه اسلام ما بیان ببینن ناراحت میشن. خانه اصلا هر روز دعوا کردیم برو سر کار. نازنین بگو نمیرم بگو با اصلا با خودم باش صحبت میکنم میگم من پول میزنم نمیخواد نازنین بری اگه اصلا از یه جا بشه قرض میگیرم نمیخواد بری سر کار نازنین این چه حرفیه بری سر کار با این شیچم اصلا مادر خودش باید درج کنه. اگه دونستم فردا میرم سر کار به خاطر بچه‌ها. نه نازنین حرف نزن. به خاطر بچه‌ها میرم اصلا. نازنین من میرم ببین نازنین الان من مقدار درآمد داشته باشم میتونم کمکت کنم نازنین الان من میتونم بهت بدن چند روز صبر کنی خدا بزرگ نازنین نمیخواد باید شکم بری سر کار این چه حرفی نازنین درسته مادر گفته تو باید بدی یک گوش بگیری این کار انجام بدی. مثلا واقعا دست درنه که خیلی ممنون چه واقعا این شرایط سخت چه نارمی. نه خواهش میکنم نازنین وظیفه می واقعا ازت ممنونم دختر. الان باش ناراحت نباش. اصلا یعنی توش با اینجا خب بله کمتر دعوا کنی وقتی این نیستی خیلی دعوا میکنی. الان باشن صحبت میکنم میگم مادر خودش ناراحت باش دعوا بس باش واقعا تو رو خوشی اصلا برای کی نیست. مادر ببین داره جری میکنه خب
مادر خودت بگو این باشی چند با شکم کجا برم؟ چی به این کار میده؟ از زن حاملی سعیده گفتم اولش بهش گفتم نازنین خانم اگر روز اول با یا ساعتی کنه یا تا مرچه پاشو کنه یا شو بایستینی اصلا بله واقعا این بسیاری تو بودی؟ آزم به میگفتی بسیره میمونم برای از بعد اصل بریم دست در نکن اصلا واقعا یه خورده زودتر بیومه خوب میشد دست آقا مثل ازش بکنه اما آتونه برگرده خب بعد دست در نکن باشیم برای از خانه خرید کنیم نهاش خیلی ممنون ناس دست در نکن واقعا لیلا کجاست نازنی؟ لیلا هم رفته یه رفیق داره اسمش هانیه البته درسی آها اون دختری که اومده بود اینجا چند روز پیش ولی اصغر و سامان با اکبر مدرسه دو سبزی من مسینی به تا پاش کنه سی بچه گوسله شونه بیا گوش بی زنبت بیا گوش نوع ده تا تخم من افزار ده تا بیر سبزی ده پاش کنه باید تا بچه ده دستش با هم در نگه خیلی من انگاری حتما مو جامعه بسمو بزندون ما گناهکارم پس یکتره مثل میکنیش تی کاری لیکنی تی جامعه بسی بسد زندون اولش تا آخرش کنی زندگی مادر میشه دعوا نکنی؟ نه دعوا نرم ایگو مثل دیدی بیا تا پای کنم ایگو باشو بی زحمتی وقتی چی کنی چی منی کنم تو چی کار درس دعوا میشوست من الان یه ساعتی من ناراش واقعا داخل اتاق داشتن جیری میکردن خب اصلا نمی‌اومد یه سر بزنیم من حالم خوبه نیست گفتم خواب مادر درسته به آقا شما ناراتی خب حق بهت میدن خب مادری دیگه ولی این نمیشه نازنین اذیت کنی و باش بد رفتار کنی نمیشه نازنین خودش هم به آقا شما ناراحته گفتم حتما رفت به اتاق خواست استراحت بیکنه رفت خوابه هر بری اشته جام گفت بچه هم این ناراحتی داشته از یونی گفت بری گفت بچه هم گسنه هیچی نفرد رفته من در مقصاد باز شدم زیرمش میگیچ گفتم سر من نازی کنی چرا مهتم بسیار زنده معمولا بخاطر جامعه امیر بچگم اومه میرو گفتم های نازنین بود های قصر بود یکی بلای سرشون نیاره یکی کاری سرشون نیاره مادر چیز میگن راستشو بود وقتی من اینجا نیستم با نازنین همینجوری برفتار میکنی یعنی بیشتر از مادر دیگه میگوش تو ما بینی ما دستو چی نکنی بینی ما فیل نگری هرچه روز یا تجربی نگر کنی دوری با روزنی ببین نازنین داره جیری میکنه وقتی من اینجا نیستم تو کار بدی از آن یه بیار منه نیجری یه نازنی نگری منه درست تو ناراحتی ولی به خاطر پسرت به خاطر نازنین اصلا ناراحت نیستی اگر من پسر یا همسرشی بیشتر لذت و سوست پاش داری دونی دوری این زمونه از قدیم گفته آیا روز آخری چیه رفیق همراه چیه گفت مادر گفت نه گفت پدر گفت نه دده داشی گفت نه یه همسرشه دوست میشه تا تایی که بخوان برن با همه هیچ خواهی نه درسته تو های حرفا میزنی نازنین رو نامید میکنی چه بچه داخل شکمته
نمیدونم وقتی دنیا بیاری نمیذاری اینجا بمونی. واسه پیش را من بچنم زخمی کنم سیر خون بچنم خودم بزرگ کنم بله. تو دیجی مادر داری، تو مادر بزرگی جای خودشو داره ولی مادرش دیجی جایگاه اصلی. نگاه تو که سرویس درمانی دوله فرشته ایم. خیلی دلتی خواهی که همیتون خالی، همیتون دلتی خواهی که مثل اناری، همیتون بسیجیشون. خانم اسرائیلی باشتی یک کاری داشتم باش انجام میدم تا برم گرفته نیست شکنم یادم مادر مریه چی خراب شد میکنی یک کاری داشتم تک بریدی باش انجام شد بله. خیلی سریع میرنم. اصلا واقعا یو مشکوک و وش اصلا تا خدا اسمی سریع نبرید یعنی میریم دنبالش؟ از اینا چی شده نازم یعنی چی دارم میگم سدانجی سند مادی سدانجی ای خونه مادی منی خونه نون 6 تا دانجی منه 6 تایی خب سدانجیش مادی قاچامتی سدانجیش منه یه دانجیش هم به خاطر این خسارتی چه برد ضرر کرده تمیزکاری کرده گاز کشیده فرش کرده یه دانجیش هم پایین کابل دونده دار من هم با قاچامت شدید شد
گری خاکنم و در قسم منه بخری قسم منه بخری تا هونه برنده یه هم جامعه که داخل زندانه یه هم بچه زنش گسنه و حامله و تازه زامونه ما چه کار کنم ما چه کنم ما را یه هفته تو میزنی دیگه ها یه هفته باز الان جلو قاضیم بزنی دیگه هم ها. قاضی هم بزنی خب سنن نمه دست میدی باز هم بشه الان این سنر خوبه نه سنه فرقیگو فکر کنم مادر واقعی آقا من نیست واقعا مادر با پسرش همچین کاری که اصلا فکر کنم مادر واقعیش نیست. آره نازه اصلا دیدم گفتی چی؟ میدونی گفتی چی؟ ایسا ولش کن نبی عیاد دیگه چی؟ مادر منو ول کن بیا پس برا تا بره من نیلون که هم راش بره برا پس مادر میخوام برم نازنین رو بیارم مادر ول کن مادر ایگو نازنین وای باری ربر کورو نازنین وای چنه سب کن مادر تا دینه مردی جیسی چه مادر این بوچه بچه تو انداخت زندو باش نه چی بخیر که مچتی کنم چه حقی ایمه رفتی با اسلام صحبتی نقشه تو چی جوری و دین میکرد پیرزنی و شاد اسلام بخوام بجرم و اصلا نقشه تو چه این چشمش چنار یه رزاتی باش بسو نقشه تو چه بی نشخمو ها. نشخه بی اومه مش بگم ده دانجش با خونه خمو خب. برخمه خب. هرچی خیلی دمه رضاعت چرامت بده آزارش کن و میگو وردا نامه بنویس امضا بکو و دست خود که ده دونج مالی من یا دونجش مال من بو هم رضاعت چرامت بده همون من برم کوری چه تو دینومه فیل مردان دینه دی اصلا سی کلی کار با کردی کردی که خان کرمه رضاعتش بدم اصلا سی کار کنی ایگم شملات اصلا نباید کار بچردی زن برو اصلا نباید کار من بچردی دون باش کرمو من گفتم ده دونجه خونه مالی من زنده مالی من و دی چی گردی تو خود اشتباه کردی اصلا گفت دی چی گردی دنبال ما چی؟ و دینو ولش کن مادر من رفتم کرم آزاد کنم تو ایران خواستم حتی سوچی بکسنو مادر نازنین مقصر نیست دنبال میگم مادر یعنی چی این الان حامله است مقصر خودتی نازنین پاشو نازنین چیزی نشو میخوام رفتم آزاد کنم آزاد اسلام بود مقصر اصل خانم به چشیدمش چنار آوردمش گفتم هرچی بخی ایدمت کرم رضایت پش بده بیا و در من رفتم با ازدواج کنم با اسلام خواستم شوهرش بدم خواستم خانمش بدم خواستم زنش بدم خواستم چوش کنم چی جوری سبزیده پاچی چیدم ایش قرارش دام بیا منی کوچه بوینمش باش بگم قرارش کنم نادر بزرگ هر چیز بود میوردیش خونه ای چی تو کوچه میگم میوردی داخل خونه حرفاتو میزنی این چی بردی داخل کوچه دستش اشکسته ای نیا بره بسر دست قصاب جا دستش اشکسته ای اخواه ارسخویی اشکنی پذیرویی اشکنی التماس اشکنی مزرد خویی اشکنی من باش گفتم اسلام عزیزم فرزندم هرچی بخیر من پس میدم ایدمت ده دونجه هونه مال خمه نسمش ده دونجه نسمی دونجه زنم و اسمت و رسمت مادر بزرگ الان سرعتی داره چه میری نازنین حل میدی الان برو خونه بینایتنی جلو و دنبال تک جابیری اول چه خرد و نشست نازنین میخوای بری پیش دکتر این مادر بزرگ واقعا دیوونه شده واقعا نازنین اجی واقعا حال بد افتادی نازنین بری پیش دکتر
نه اصلا دست نداری. باشه نازنین پاشو بریم بخونیم. پاشو بریم خونه استراحت کنیم بهترشی نازنین. نازنین ویل که مادر بزرگ دیوونه شده. کاملا کسی شدی نه؟ مادر تو داخل کوچه بودی. از اصلا بشمار. باشه الان داره میاد برو. مادر بزرگ هلش دادی افتاد. هلش دادی افتاد. عجیب بدسرسیزی میشه خواهی چی میشه؟ اصلا این خونه برو بده. آره مادر بزرگ راستشو بخوای بینندگان دوست دارم بری. ایره مدر. تقول من بعد کلمات میشه بخیر. ربایا. حق نور داخل. ربایا. اصلا ما بسم داخل شکم. اینو بس حقی. چیچن؟ برازی. کلا برازی متنفر من. مال هلید من چه بود؟ کلا بعد متنفر حق نور بی بالا. مادر برسالات. ولش کن. بیرون. ردار. یا سکو نازی چشم مکن اینم پیش ما و خرج نیست مو حامله نازم مکن ما حامله و هلا منی دار هله چی نه هلا منی افتاده هله یک کرفتی نه هم متاسفم هله یک کرفتی نه هم سکو چه از خدا نمیترسی خدا خوش بهتر دونه زای حق نشسته من ردم کرم آزاد کنم همه چی نفهمیدم تا کل سالار هم کار هم دست کنم چی دیدی گفتید تو دسته گرفتم چیزی؟ گرفتم دسته تا سالار یکی نه تو فکر چیزی سدن تمیز سالاری؟ بله چی حقیقی؟ بله هم کار سالار گرفتم چی نگو؟ هم کار عوض کرد اسلامی؟ شاهد دارم خب دو کار آرامه سالار سند اصلی گفتن و گفتن نازنین و سالار گفت که مادر بزرگی که سند تو دست گرفت بخوام جلو دادگاه خیتش کنیم اما خود خیت رو بیدیم بذار سبزی ده پای کنم ندوگه واقعا دوست ندارم تو داخلی ساختمون بمونی ساختمون ما چیه؟ ببرزی احساس کنی ما چیه؟ برو پای احساس کنی ما بگم استرم داخل حیات داخل پاچ اردونا حسله حرف کر جعفر کنم یوتی باش سالار هم کار برو داخل آشپزی نکن من نیتم من تازه ضرور دوست دارم خونم هر چی دلم بخواد تازه ضرور بخیزم این حالت خونم بیا داخل آشپزخونه عزیزم همی پاشم همی شاشم بس بیا اسد واقعا مو امروز ضرور بخیز زدم خب این فقط چسیش بیگه نگاه کن اینا رو پاش کرده خب باشه پرتاب تو چه ایو نگاه کن اسد خودت زیاد میپوشی میخری تمیز کن تمیز کن میتونی تمیز کنی میتونی بخری نمیتونی تمیز کنی نگاه سلمان بای منه اسد سلیمان ماری میگی برای خودی اما میشاش کرد تربیت پرورش کنی تایی بگیری یا 5-6 ماه بهش که نمرد می اسد بهش میگه زن مادر بزرگت واقعا مادر بزرگت خوب نیست من نمیدونم مادر بزرگ واقعیت یا نه فکر کنم مادر قاچاقات نیست نه مادر بابا سلمان ها
میوه تا بخیر میوه چه اصله و گذاشت کجا میوه زامو اصلا گذاشت نظام میوه برداشت که تا نازنین بیا برای خودم خیلی زنگ خیلی سخودم زنگ او اصلا شکمون در گرفت چی؟ حالا به چی؟ آقا چی انگه؟ چه نازی چشمه کنه؟ اینا همین تنه ناز چشمه سن بابا کرده؟ برو بوس لامو قیسک تا بخیر برو آقا برو قیسک بیا برو انا بخور بیا خب محال ندارم میخوام کنم اجرا بکنم دو ساعته تا تو بود تنشه پای بس اون بس خونم قیصر درست تمیز کرد بس اون قیصر این مقدار تمیز کرد ایشا 5 نفری بریم دیگه هم باید چیزی من نمیتونم همه درست پای تمیز کنم برای شیشه میشه شما وقت خیلی برو میبر بیا موسیقی بخت ما و تقدیار بود نمیدونستم که تازه تقدیر شد موسیقی بخت میگرفتار انا خب باش کنم دست بگیر میذارم دیگه من دارم نه دست بگیر تا خم پات کنید عزیزم دست بگیر پاتش کنید بیا عزیزم بیا قاشقی خیلی آسی تو؟ قاشقی بیا بشه تا با قاشق بخوره مادر چیزی داشته بری دیاتی داره همون حرفی زنه قاشق بیا به بچه بری زمو فقط رو بیا زرد نمیده این چه عزیزم قربونی تا پسرم ببرم چون واقعا من خیلی دوست دارم به حتی این تا پسر بودیش با من دوا کنی نزیت زنی اون نزایی قاشق بیا برای پسرم از میگه ممایی سه تا با میشم سلام نه نزور که دی نزایی میگه ممانی قاشق برام سیدم اصلا بذاری لحظه با هم بره الان می رفت میشه سالا رو در رو بومم واقعا خد اسلام ایگو کاری کنی چی با یه بلا واسه خد اسلام بیا منم هیچی کردی با هر شوردی اری برای هرچی دست یکوتایی من برای آخر شب میشه دیار میشه مادر این اصلا پول داره جفتی خب این سری خراب باشو بکن تا همش خراب شدی نگاه کن بشی همش خراب شدی من خرابه اصلا واقعا خراب میشه من خرابه اینه نانم بیافته نیست
مادر اینه میخوام پاک چیدم هر چه زیاده کلیپی بود ده این شپای ده از این مابری کجا؟ فاطمه فاطمه خانم فاطمه سالار فکر نداره کار میکنه. سالار سلام خوبی؟ سلامتی؟ هست فاطمه خانم فاطمه خانم رفته پرده شوکت. رفته پردو شوکت را بیا بالا باید دیگه بیا بالا. نه فاطمه واقعا برایش بود دامی که هر موقع میخوام بیام صحبت کنم اول جواب بدم فاطمه خانم تو نظر بعد فکر نکنید نه باید صرف من همسایه بیا بالا بیا. میتونی بیا بالا من بیا پای. نه همین وقت بیا پای. جای خالی دار فضانش هستی پاشه باشه تو داخل. نه میذار خوب راحت تو یک خورده پاشه داخل خاک چه سیتی نه رفت خورده نشتم شکم داخل. یک خورده شکم درد میخورده آب بشینم راحت تو گم دای بولی چه لقد جواب باشه. من با صحبت کنم خب من یک کاری میکنی این سنه آقا کرامت از دست اسلام بگیری اسلام امروز مادر آقا کرامت کاریدن با اثر رفته بود خب این پایین بله بله. این پایین داخل یک کوچه‌ای نشسته بودن با اسلام داشتن صحبت می‌کردن بعد برگشته گفت تو آقا سالار دست میه چی سند پیش تو آقا سالاره اسلام از سیم توضیح داد که واقعا سند پیش سالاره منم باور نکردم چه سند پیش تو بود میگه هر تو دست میه چی کردی الان بخوام یه سند تازه بگیرم میتونم یعنی نوبیه تازه زدی برم بگم می‌خواد یا بله برم بگم اونو گم کردم خب یه سند تازه بگیرم میتونم سنه تازه چی میتونی بگیری خب؟ بله. ولی یاد اون موقع من بهی گفتم مادر بزرگ تعقیبش کن. بله گفتم نه تازه که خبر داده محمدی نمیشناسیش تو. خب آشنای قدیمی فکر کنم سند پرلو شوکه خانمه. این که مادر گفت سند پرلو منه خود میدونی که پرلو من نیست. به درد من هم نمیخورد چی اساس سند به درد هم نمیخوره. الان درست آره قبلا دنبالش بودم سند میخواستم. یه دستم بود هر ماهی وری گرفته. اونم مادر بزرگ خودش اومد داد. ولی الان من سند واقعا خودت بودی که من احتیاج نداشتم سند. نمیخواستم همینم درست کنم اصلا من زیاده. یا بتونه همینم درست کنم. من الان صادر دادم خودم داخل صادره. گفتم به فاطمه خانم الان چادر زدی؟ الان صادر داری میتونی به داخل نگاش کنی. یه دنبال سند تو شما خ نیستم آقا سالار محمد زاد دارم خب یعنی سه تا اتاقی خب نه میتونی با فاطمه خانم بیام اونجا زندگی اصلا خود فاطمه خانم نمیشناسی دیگه. امروز هم اعصابم کامل خورد کرد. کامل یعنی اعصابم داغ شد. چرا؟ الان حسین فرستادم رفته گفتم روی بینت سوری برداشت. دیروز شوکه خانم اومد اینجا. من یک چند مواد حسین بود از قبل داخل بلوکه خواستم برم رو پشت بون دیدم داخل بلوکه. بله. این دیگه سوزوندم بهش نگفتم گفتم میترخم میدونی که یکم ترسوه. حالا پیروزم دیروز هم اونجا نشسته بودیم سر اون تخته. گفت میخوام جارو کنم گفتم لازم نیست من لباسم همینطور خاکیه بعد عوض میکنه بعد جارو کن. درست. یه بچه برداشت رفتم داخل اومدم بیرون تا یکم مواد برداشت آورد میگه آقا تو مصرف کننده ایمت تو فلانی تو بهمانی. باش صحبت بشه. شوکت همون موقع سر رسید بشینم نقشه شوکت خودشه. شوکت سر رسید گفت اسلام مواد گذاشته
بچه‌ها رو فرستاد مواد گذاشته اینجا و الان مأمور میخواد. اینم گفت شوکت خانم یه زن خوب. شوکت خانم به ما کمک کرده، منم میخوام برم بهش کمک کنم. این رفت باش خمیر درست. صبح تا حالا هم رفته. آقا سالار واقعا فاطمه زود باوره. واقعا فاطمه یعنی زرنج نیست، زود باوره. یعنی رفت کمک شوکت. باور میشه. خب پس این شوکت خوش داره زندگی شما رو خراب میکنه. اصلا شوکت داره زندگیشون خراب میکنه. خب بعد فاطمه میره کمک دست شوکت. خیلی ساده، واقعا خیلی ساده. من هرچی بهش گفتم شاید اصلا نقشه شوکت خودشه. اینجا وایساده منتظر مأمور بود. از قضا تو مواد رو پیدا کرد. اینم دیگه سررسی گفت دو تا دیگه هم مواد هست. چه پیدا هم نکرد. مواد چیزی هم دیگه کار نبود. اینم رستم ساده خودش امروز رفت حسین هم فرستادن گفتم رس سر وقت. سالار سه خمون نمیتونیم که مثلا شوکت دستگیر کنیم داخل زندان هست ابد. مدرکی ازش داری تو؟ فیلم ازش داره چه کاری انجام داده باشه؟ نه تو ازش نداری؟ من خب حقیقت خودم جیرم. اگر من قرار مدرسه خودم ببرم خودم من باید برم. خب واقعا خب اسلام واقعا گیر آورد و چه مقصد بود اومد رو من دست بلند کرد. خب من میتونم برم شکایت اسلام بکنم؟ شکایت میتونی ولی اسلام الان زودتر شکایت رو کرده. هم نهاد شکایت کنی اون یه سنه میتونه بذاره جلو آزاد. یعنی طولانی مدت زندون نمیتونه وایسی. یه موقعیت چند میتونی 5 روز اصلا میتونه همون موقع یه سنه بذاره درش بیاره. موقع که اومد بیرون بدتر میشه. میخواد منم چند تا مدرسه دارم ازش. پاسی مدرسه دادم مادر بزرگ چیکار کردی؟ هم گفت کرد برده شد. ما اون مدرسه اسلام بود آقا حسین مدرسه هم به این دادم. رفت مدرسه رو هم گم کردم. نه مدرسه رو گم کردی. نه بابش بیداد. من این همه ویدیو گرفتی همه مدرسه از قبل آوردم. خب نه تا اشتباه شد اصلا نه با مدرسه رو بهش بگی. الان هم عیسی و فاطمه خانم پیش شوکته؟ اصلا یه حرف شنیدم من از دستش ناراحتم امروز. آره من رفتم با سر بزدم. حسین هم بهش رفت تا داره پردیش میشه خانم خمیر اندام. واقعا اون روز که اومدم ایزا پیشش خیلی بار بهش احتمال شد. واقعا همچین کاری نیست و سالار با هم نیستی. واقعا با قاسمات دوست دارم. الان ما دیگه 6-7 تا بچه دارم. این تو فکری نیستی واقعا زود باور میکنی. وقتی میگی به داخل اتاق ما فاطمه خانم اونجا این زود باوره. با این مادر بزرگ هم شما دارید. یعنی من گفتم بهش کمک کنم. من دست در نکنم. من همین تو چادر بخوابم کسی مزاحم نشه. قاسمات ناراض نبود. با فاطمه صحبت کن شاید فاطمه میشه بذاره الان چه امشب باهاش صحبت کن من چیکار کنم اینجا هوا نزدیک شبه واقعا شب الان چه موقع الان من نه اون روز با وقت بیمارستان بله بیمارستان خود میدونی باید نوبت بگیریم طوری باشه دست خودمون هم نبود زور اومد یعنی اون نزدیک شب شده منم چیزی داره بهش نگفتم صبح هم رفت تا الان یه وقت شب برای سجنی آقای حسین فرستادم حسین گفت داشتن خمیر درست می‌کردن آره داشتن خمیر درست می‌کردن. نازه خانم بله حساب آقای شما باز شد؟ نه حسابش هنوز بسته این آقا سالا چجوری می‌خواستین نمیدونم باید حسابش باز باشه حسابش نه مشکلی نداره رو حسابش ولی خب هزینه داره الان سند جدید میخوای بگیری باید یه برگه مردی برداری دوباره علم بزنی به اسم کیه به نام کیه به نام کی میخواد ثبت بشه در 6-5-6 تا باید بزنی هزینه مهندس بیاد اینجا خونه رو ببینه دور اطراف سال کنه که رو کی منزل بکشه بعد بره اونجا تازه او وقت دوباره یکی دیگه میاد واسه قیمت گذاری ساختمون ببینه قیمت چنده از کاشی و در و پنجره چند خونه جدید یعنی چقدر طولی چشه؟ نازنین خانم بله تا بخواد این سند به دستت برسه نزدیک چه 3 تا پات آب میخوره. نه واسه کمتر آب میخوره نه قبلا انجام دادم اینا رو همون 3 من بخوام چند روز وقت داره تا به دستمون برسه؟ چند روز چند ماه این حداقل دوباره 6-7 ماه طول میکشه واسه نجد آره سند جدید آقا شما کلا اسلام چرا ما با داخل زندون بخوام ببینم فردا با اسلام صحبت کنم منم اسلام میشه باش صحبت کنم چندتر بگو حالا اسلام من 7 تا بچه واقعا باش صحبت کنم چند تا اسلام بچه از اگه وزارت بگیره خیلی بهتره تا بخوای دنبال سند بتابی و اون سند وقت میبره واقعا مثلا آقا سالا میرن شکایت اسلام بکنم نازنین خانم میدونی همین سند ساختمون که آقا اکرامت الان زد چند وقت طول کشید
خیلی کوچیک آره. یادم میاد اون موقع که من سند گرفتم که رفتم بزنم به نام خودم 5 ماه بعد اومد. سند چی یعنی دستم بود. درست. تا الان میخوای سند جدید بزنی باید به اسم خودت هم میخواد بزنی ها؟ نه به اسم آقا شما خود قاچنامه داخل زندون چجوری میخواد به اسم قاچنامه بزنی؟ با خودش باشه. صاحب اولی زمین باشه. مو به آقا چی ترسون سالا به ترسون چه باید اون سند قبلی مگه دوزانجش به اسم مادر بزرگ نبود دوست دانجش؟ خب من آره، از من همین هم میترسم زنم. مادر آقا شما گفته که واقعا صد اونجوری مال خود داره آه سند باید امضاش پاش باشه. سند قبلی به اسم 3 نفر تا الان رفته. بابا هر الان نمیدونم واقعا نمیدونم هنوز به اسم منه، به اسم قاچنامته، به اسم مادر بزرگه. یه نمیدونم چه کار کردن اینا. اون سنه من آخرین بار سنه به اسم خودم بود که شوکه خانم از زرم دزدی. سنه به اسم کرامت الان درسته؟ با خودش دوباره بیاد کار ادارهش بخواد طول بکشه 4-5 ماه حداقل طول میکشه. حالا آقا سالا میشه تو فردا بریم من سنه قبول میکنی که بخوام روزات برم پرونده بخوام روزات بی آره سنه قبول میکنه سنه کجا میخواد بیاد. الان چند روز شده؟ نه تو فردا بریم من قبول میکنی فکر میکنم قبول کنه. البته بگو سنه قبول میخوای سنه کجا بیاری؟ میارم میرم پیدا میکنم میگیرم کسی پیش به سنه استاد. نمیده ها. نه میرم اگه گرفتم بهت میرم خب با هم نه میریم نه من اصلا سند از کسی دیگه نمیگیرم. چرا من خودم میرم سوال میکنم اگر سند قبول که ببینم سند چقدر میخواد. نبی سند 10 تومانی 20 تومانی بردار بیاری. وقتی این سند بالا هم میخواد. سند شاید 1 تومن 2 تومن سند بخواد. خب حالا تو اگه تونستی من فردا سوال بریم کنم ببینم چقدر سند چقدر لازمه. آره فردا بعد- میتونی سوال بپرسی بس بیا بریم خونه ببینیم که حداقل یه چای چیز درست نه میشه. تو برم خیلی ممنون دست در نکنی حالا فردا اگه تونستی برم من سنه ایسی قبول کنی باشه ما فردا بریم سوال کنیم سند قبول کنیم ولی. همین نشستی و فاطمه خانم میومد چند نه خوب بذار برم دست در نکن اما واقعا فاطمه مرد مرد پیش شوشر وقتی شوشر به دستش یاد خب یا اصلا دارو کنیم من یه همچین کاری واقعا بری خب وقتی دارو کنیم او یادشوی ایده فاطمه خیلی فاطمه واقعا فاطمه ساده زود گوری میکنه نه چیکارش کنم. بله خب نه من دل مرد شوشر ای وقتی رفت شوشر وقتی دارو چیزی خیلی ده مثل نفری بود فاطمه ساوا کرامه بسته اساس خونه و اینا کجا میاد؟ صابرش بحثه امروز هم آقا مادر آقا شما خیلی دوام کرد رو برای سر کار تو باید بری کار کنی باید بچه‌ها باید شکم بری سر کار؟ آره گفت باید بری آره من رسیدم دواش چه ولی دیجی میریم رسیده میخوایم اما این واقعا این اصلا پهلوی امیر خوب بود چجوری یه دفعه اینجوری شد؟ آره خیلی عوض شده مفید چون واقعا مادر آقا شما خیلی تغییر شده بهتر بی ولی هنوز عوض نبودی پهلوی امیر رفتم خیلی تغییر خیلی خوب بود واقعا. حالا درست به من اعتماد داره ولی مشکلش با تو چیه؟ واقعا امروز خیلی بامو دواچی حتی امروز که رفتم دنبالش ویدیو گرفت از مادر آقا شما ویدیو گرفت رفتم دنبالش یعنی واقعا حلم داد افتادن رو من دست میدن به خاطر بدون ساختمونشه جقا چما بدون اجازه زده به نام خود. شاید اما اگه خودش میگه هنوز به ناممه نتونی همین سادا این سند نگاه کرده دیده تا به اسم خودش نیست آقا کنامت هم رفته زده به نام خودش. این هم اعصابش خورد شده. مو فکر میرن نکنه واقعا دو دونجی آسه دونجیش مال مادر قاشرامت چیزی من نگفته شاید همینطور بود قبلا چی به اسمش بود؟ آره قبلا بود ولی الان قبلا واسه به اسم مادر بزرگ بود. ولی دیگه جدیدن دیگه نمیدونم زمان که سند از من دزدیدن دیگه نمیدونم. الان دا باید برم سالا بود نه قبیل مغازه بود که در خیابون داخل شهر بود شیشه بله اون اساس قرضی دارم میام بعدا برم ازای سرکار چه بهش بده یه چیز خاصی که می‌چایست داشتم من برم اساس قرضی بیارم حداقل واسه بچه‌ها. نه نمیخواد اصلا نمیخواد چه قرضی بیاری قرضی بازم مثل اسلام میتونه چه پول نداشته باشی بعد شکایت مورد کنه خب من بچه قرضی دارم حداقل بذار یه 90,000 قرضی مشکلی نداره من خودم باش حساب کتاب میکنم بعدا. نه واقعا تو از بال خود خالی واقعا دست دنه که خیلی من از فردا دای خوام برم سکار به خاطر ما این اوضاع بارداری پیلا اینو بذاریم اساس اصلا قرضی میارم بعدا با آقا چرامت اینا حساب میکنم تا حسابش باز شد. نه دست در نکنی خیلی ممنون مو صابر قاشامه اگه باز بشم واقعا یه 20 میلیون داخل حسابش هست خب میتونه چه با او پول بسیده بسنوسی بچیت یا غذا بسنوسی شو ولی حسابش دلشو بسته اسلام حسابش بس
ما با خون برم سکا فردا از فردا شروع میکنم میرم سکا وقت وای وضع بارداری حالا اگه نتونستی کارجیه نمه بیا پردو خونه طبعا اساس دقیقه قرضی میارم بعدا خودم حساب کتاب میکنم با نه سادات خب الان 4 تا فرزند فاطمه خانم با خود برن 6 نفری خب الان یه چی بخواد که بهش خطو بده تخن دست بالت خالی واقعا دست در نکنین من میتونم برم جای سر کار ولی شما با وضع بارداری سخت واقعا ساختمون ختم و دست همین ساختمون ختم درست کنی چی شده؟ نازه چی شده؟ این تقریبا شبیه بینجش آره از خوشگله این نازه بزرگش خیلی قشنگه آره واقعا نازه خیلی خوشگله برای بود آوزو بیان بودیم بشه نازه رفت آره رفت نمیدونم چطوری جرسه شد نگو بعد تو تاقصه خب با داخل اتاق در تیف شهرم جلوفته بشه قصه گی ندار بذار آزاد بشه بره پیش مامانیش مامان